سلام کردیم؟ با هم سلام کردیم. امروز اومدیم یه کیبورد که یکی از خفن ترین کیبوردهای بازار واقعا در ایران، البته شاید در جهان. الان یکی میگه نه این مثلا ریدید شما مثلا این کیبورد نه ما دهنشون رو میبندیم اینجوری نیست. این کیبورد رو میشه اسمش رو اسمش قصه اسمش کیشرون، مثل اینکه کیشرون. اینو من یه نسخه دیگه شو پیش سعید دیده بودم، سعید بلمونت. و خیلی خوشم از این کیبورداست که خیلی صدا میدن و اینا، مکانیکال. آره. بعد سفارش دادم از آمازون دبی. بسیار. بعد یه آنلاین شاپی بر ما فرستاد، پولش هم کامل دادیم. من اینو نمیگیم که بری از آنلاین شاپ خرید کنی، اصلا اینجوری نیست. چون برام زود فرستاد گفتم اسمشو تگ کنم که حالا شما خواستید حتما برید ازش استفاده کنید. من سفارش دادم و مثلا فکر کنم 2 هفته اینا برام آورد اینو. خب بازش کنیم. یعنی کیبورد چه کیبوردیه؟ توضیح داری که کیشرون کی10 مکانیکال هست، RGB لایتینگ داره و دکمه‌هاش قابل تعویضه. و حالا باز کنیم ببینیم سری قرمز آبیه یا قهوه‌ایه. خب باش که قرمزا حالا صدای کمتری دارن و نرمترن، آبی ها صدای بیشتری دارن، میتونیم ما اون باز کنیم. و مکانیکی ترن و قهوه‌ای یه چیزی بین این دوتا. خب این اینجوری وا میشه، درسته؟ اینجوری بله. خب یکم نزدیکتر. کارتش یه سری اینفورمیشن میده. اینو باید به توضیح بدیم بینندگان. آره یه سری اینفورمیشن کلی میده و میگه این چیه اون چی نیست. این کیبورد که وزن بسیار بسیار سنگینی داره رو چقدر وزنش؟ 800 گرم، 1 کیلو شاید بشه. نه نوشته چند کیلوه؟ نه نوشته. خب اینم از ایناست میتونی بذاری روش خاک نگیره. این واسه اینا که وسواسی هستن، اولش یه هفته میذاریم بعدش دیگه میندازیم بره. بله. این رخ کاره. وایسا رخ کارو بگیر. قرار بره رو مخ بقیه و حال کنیم. قراره تایپ کنم مسعود دیوونه کنم با صداش. این کابلیه که هم با شارژ میکنه، هم میتونه با کابل کار کنه، هم میتونه بدون کابل و وایرلس کار کنه. خب این الان این کیبورد چه خاصیتی داره که بقیه کیبوردها ندارن؟ مثلا چه مزیتی داره؟ خیلی مزیت‌ها، مثلا بزرگترین مزیتش کیفیت ساختشه و اینکه شما یه قابلیتی داری، اینکه میتونید حتی کل این دکمه ها رو شما باز کنید، دکمه کاستوم سفارش بدید، کارخونه براتون میزنه و میفرستن براتون، میتونید کل دکمه ها رو عوض کنید. اینجا یه چند تا دکمه دیگه هست، دکمه اضافه است که شما میتونید استفاده کنید. حالا اگه مثلا خواستید رنگ این دکمه اسکیپ، یه دونه اسکیپ اضافه داریم اینجا، ببین دقیقاً با همین رنگ، که اگر خواستید این نارنجی نباشه تو ذوقتون میخوره عوضش کنید، که حالا این کارو میکنیم. بعد عرض کنم خدمتتون و که یک دکمه دیگه هم داره که اون نارنجی دیگه است برای دکمه لایت، که اگه خواستین لایتتون هم نارنجی کنید و دقیقاً بده لایتمون رو نارنجی کنیم. یا لایتمون فکر کنم به نظر این آچار تعویض این دکمه ها هست. یه چیز دیگه هم داشت، اون یکیش کو نه همین دیگه. همین. خب نارنجیش کن ببینم. ببین این مثل این که میاد اینجا قرار میگیره و بعدش هم میاد بیرون و این قرمز و آبی و قهوه‌ای که میگن این زیره که این ورژن کم صدا ترینشه. فشار بده قشنگ فشار حل قشنگ با تمام قدرت میتونید امتحانش کنید. بعد وایرلس همزمان گویا به 3 تا دیوایس وصل میشه، مثل اینکه میکروفون داره، فرمان صوتی میگیره. بله. و دیگه حالا یه سری دکمه هاییه که دکمه کامند iOS و دستگاه اپلی هست که حالا میتونیم تغییر کاربریش بدیم به دکمه ویندوز. آره الان من چون مک بودم مک سفارش دادم. چی روشن میشه؟ این آن واحد به 3 تا دستگاه وصل میشه روشن و میشه. بغلش دکمه پاور داشت اینهاش. خب این درست که جای پاور و شارژر رو فکر میکنم تایپ سیه. بله. روشنش کنیم چیه؟ آن آف فیلان.
بفهم روشن شد در نور میده عشق میکنن ملت. عالی، خیلی هم عالی. از نزدیک از این بغل زاویه بگیری نور می‌بینی، یه نور چیزی داره گویا. عالی شد. مرسی از عوامل پشت صحنه به خاطر نورپردازی و ظرافت کار. حل این آره این لایت افکت 15 تا این چیز نیست، RGB نیست مثل اونی که دیده بودیم. آره خب. آره یک رنگه و کار ما راه میندازه. ما خیلی هم چیز نداشتیم. آن واحد به 3 تا دستگاه وصل میشه و میتونه 3 تا دستگاه کار کنه. سویچ رو میدین دستگاهتون و دیگه بسیار عالی. خب حالا خب جمالت به چی میخوای وصلش کنی؟ خب شما به نظرت خب این کیفیت ساخت این متریال رو ژاپن میتونه بسازه یا نه؟ قطعاً و 100%. چی شد؟ نمیدونم چی شد. یه سری چیزا پلی شد. خب حالا عوامل پشت صحنه یه سری صدا متاسفانه پلی کجا کرد. میاد بالا؟ این زاویه میگه. خوراک توییت کردن و تایپ کردن و تولید محتوا. یه لازم حرف میزنم. تولید محتوا و انجام تسک ها و ترلو ها و اینجور چیزا. بعضیا گوش کنن. بعضیا گوش کنن. میکروفونش هم فعاله. این وین چیه؟ این مکه نه آها میک. مک. آره مکه و آره این که مکه. مثل این که اینجا نه این یکی فکر کنم. نه شاید مثلا اینجا یه سری دکمه هست که حالا به هر حال آره کیبورد زیاد خوبیه. به ما گیر ندین. تو کیبورد ایران خوبیه. خیلی گرونه و ما به خاطر گرونیش خریدیم. آره ولی تو خارج که میخری خیلی قشنگ ارزونه زیاد. یعنی خیلی ارزون تر در میاد. انگار مثلا تو ایران میاد یه ضریب مثلا 2x و 3x و اینا میگیره. بالاخره قدرت خریده دیگه. این پول حقوق یک ماه ماست. نه نیست. پول یک ساعت شما. نه نیست. نه واقعا اینطور نیست. خب این برای ابزار کاربردی برای کار ابزار کار ما که تایپ میکنیم با کامپیوتر سر کله میزنیم سر کل نانی که در میاریم سر سفره زن و بچه‌مون میزنیم از راه کامپیوتر و اینترنت تایپ کردنه. این میشه ابزار کار ما. حالا مثلا یک شما کار شبکه است، ابزار کارت مثلا میشه سویچ مثلا یا مثلا میشه کاب تستر که اونم آنباکس میکنیم در ادامه خواهیدی. از این تبعیضای طبقاتی که بگذریم. کار من تایپ کردنه بله با کیبورد. بسیار عالی. و به نظرم باید آدم کیبوردش خوب باشه وقتی کارش پولی که در میاره از کیبورد و باید خوب باشه دیگه. حرف سخنی چیزی نداری؟ پولی که از کیبورد در میاد میگن خیلی حلاله. بله آقا چی بود؟ گم کردم. حالا اضافه چی داره؟ اضافه فعلا چیزی دکمه نداره. وینه که اگه خواستی به جای اینا اگه ویندوزی استفاده می‌کنی اینا بذار که گیج بله نشی. استفاده نمی‌کنیم. یه اسکیپ این رنگی داره. آلت گذاشته که اینجا استفاده کنیم. دو ولی تا آلت. این واسه ایناست که دونه اتاقشون لایت. خیلی چیز نور پردازی داره و اینها. اتاق گیمینگ اصولا نور آره. کم میکنن که مانیتور و حالا RGB مال ما کیس و اینجوری فلان و اینا. ولی ما قرار نیست از لایتش زیاد استفاده چند دقیقه گذشت از بگو 8 به نظرم کافیه دیگه. به نظر بس ببندیم مقوله رو. دوستمون هم اونجا منتظرن. بله آره. ببندیم و شب خوبی رو بعد آرزو می‌کنیم. ویدیو در شب رکورد شده. آره، برای ویدیو در اولین شب. بار در این صفحه. عرفان جان حرف سخنی پایانی دیگه به پایان آمدین. خیلی لوس بود دیگه. خیلی بد به نظرم بود. این حجم از لوس اینجا رو بودن حتما یاد باش سانسور کنی. این باعث میشه که ما بیننده از دست بدیم. نه ایناست که بیننده جذب میکنه. بله. شما به ما ببینید مثل این ویدیو چیز. شما بیننده که عاشق مثلا چیزه بیننده که عاشق ماه. این کچله کیه که جوک از تو توییتر حسن ریوندی مثلا بیننده که عاشق اون باشه عاشق این میشه حسن ریوندی. این سطح هم هیچ وقت مار نیار پایین تا رو خدا. چشم. بده آقای ریوندی هم تک کنین که ببینید. بله تشکر کنیم ازتون بسیار. قصد بی احترامی 100% داشته ولی خب نداشتیم اصلا اینجوری نیست. آها. شب خوبی براتون آرزو. شب خوبی. شب چیه؟ شب دیگه خدا. شب شده؟ آره بابا خداست. اینم